السلام علیکم همدیاران عزیز و ارجمند بینندگان عالی قدر. گروه ایجادی برنامه دوست داشته تان رنگین کمان در دانشگاه دولتی فرغانه قرار داریم. خواستیم این لحظه آید فعالیت گروهی تاجیکی این دانشگاه و شما معلومات رسانیم. اینک توجه نمایید. از تاریخ و ترقیات هر یک کشور معلوم است که رشد با صورت مملکت دستاوردهای نظررس نیک احوالی مردم به سطح توجه به تحصیل و آینده جوانان در آن کشور وابستگی زیست دارد. از این لحاظ توجه و غمخواری به جوانان یکی از سمت‌های افضلیتناک سیاست دولتی می باشد. زیرا جوانان صاحبان امروز و فردای ملت تکیه‌گاهی با اعتماد دولت می باشند. با شرافت استقلال سال 2017 در شهر فرغانه در نزد دانشگاه دولتی فرغانه گروه های تاجیکی برگزار کردیم. حالا ما در هیئت کافدره زبانشناسی با یک جای با معلمان زبان ازبکی در یک کافدره کار میکنیم. کافدره ما زیاده از 40 نفر معلم دارد که از آنها 11 نفر دکتر فن، از 11 نفر 9 نفر پروفسور، زیاده از 20 نفر نامزد فن عمل میکنند. گروه نوبنیاد تاجیکی که 2017 تشکیل یافته بود تا امروز علاقه 4 گروه خوانندگان ما ختم کرده رفتند. امروزها در گروه های تاجیکی ما در 4 گروه 102 نفر طلبه و طالبه ها تحصیل میگیرند. سال نخست کارمان ما همگی یک نامزد فن داشتیم. انا امروز قریب که معلمانی که در گروه های تاجیکی کار میکنند سراسر صاحب عنوان های نامزد فن گردیدند و حالا حتی با کار دکتری پرداخته ایستاده‌اند. من از 4 نفر که ما 3 نفر نامزد فنیم و امروز خوشبختانه شاگرد من پرویز از فن ادبیات در موضوع صیف فرغانی سمینار کار نامزدی خودش را با موفقیت گذراندید. این باعث خرسندی است. من شماها آگاه شده دیدید، با دانشجویان صحبت کردید. دانشجو علاقه در مدت کوتاه گروه های بخش تاجیکی گروه های ما شهرتیار شدند. چرا؟ چون که چند سال پس هم ما در آزمون های جمهوری جاهای یکم و دوم را گرفتیم. سال بود که حتی 3 نفر دانشجوی ما و بوجه و ماجستراتور داخل شدند. البته این زحمتی مهنتی معلمان گروهی بخش تاجیکی جمعه جمال، مسعود مرزا، من و پرویز جان است. باعث خرسندی است که از همین 4 نفر معلمانی که در بخش تاجیکی تحصیل میکنند تا امروز زیاده از 20 نامگو کتاب ها را ما از نشر برآوردیم و به دست طالب علمان دادیم. به هر نفر صحبت داشتیم، خواه او استاد و یا دانشجو، همه شاد از شرایط‌های فراهم آورده شده بودند. در مسکن علم همه با شغل مناسب آموزاندن و آموختن بندند. Kafedramizda bugungi kunda 30 dan ortiq professor o'qituvchilar talabalarga bilim beradi. Jumladan tojik filologiyasi, tojik tili yo'nalishi talabalari uchun ham 6 nafar professor o'qituvchimiz tahsil berishadi. Kafedramizda 30 dan ortiq professor o'qituvchilardan 14 nafari fan doktori professor, 13 nafari fan nomzodi dotsent hisoblanishadi. Endi bugungi kunda kafedramiz shu ko'p millatli kafedra desak ham bo'ladi. Umuman fakultetimizda bugungi kunda qozoq, qoraqalpoq hamda rus, tojik tili talabalari tahsil olishadi. Ulardan mana bugungi kunda shu kafedramizga biriktirilgan tojik tili yo'nalishi talabalari ham 100 dan oshiq. Kafedramizda muhit juda yaxshi, bir-birimizga bo'lgan munosabat shu kafedradagi ilmiy jarayonda Isomiddinov ustozni, Juma Jamol domlani, mana Mazmurzo domlalarida hurmati cheksiz. Ulardan biz ko'p narsalarni o'rganamiz. Umuman hozirgi kunda shu bular bilan bir nafas shu birga ishlab tojik tilini ham o'zim ham o'rganyapman. Shuning uchun ular bilan faxrlanaman. Doim sog' bo'lsin. Xudo xolasa kelajakda reja qilyapmiz. Bu qamrovni kengaytirishga, magistratura
yo'nalishini ham mutaxassisligini ham ochishga harakat qilyapmiz. وقتی که وارد یک از بیناهای دانشگاه میشوید این عکس های بزرگان شاعر و نویسندگان دقت شما را به خود جلب میکند. اینجا اکثر شاعران جهانی عکس خود را و درباره آنها معلومات ها نوشته شده است که هر دانشجو وقت خالی آید آنها دریافت کرده میتوانند. شیخ سعدی بزرگ چنانی که میگوید بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک گوهرند، چوزوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. اکثر در زندگی شعار ما و شما همین است. یا که جلال الدین رومی بلخی میگوید ما برای وصل کردن آمدیم نه برای فصل کردن آمدیم. آره ما برای وصل کردن آمدیم. در بین دانشجویان گروه های تاجیکی جوانان بالای قد زیادند که به درس و مشغولیت های عملی همیشه حاضرند. با آن با احساس مسئولیت مناسبت می کنند. کتابخوانی فاکولته فیلولوژی دانشگاه رفع کتاب های تاجیکی دارد. وقتی به کتاب ها می نگرم بیوسته اشعار فرزانه به یاد می رسد که می گوید اینجا من با دل لبریز آرزو دارم نگه به جانب آینده سپید. این است زندگانی ایا همزمان من، ای بر تو بخت خنده زند خنده سپید. ای آنکه در تو وصل شده غصه و نشاط، اینجا سعادت است که نامش بود حیات. سعادت حیات در چیست؟ سعادت حیات پیش از همه در تنصیحتی انسان باشد. سعادت معنوی انسان پیش از همه در آن همین کتاب ها نهفته است که هیچگاه خطا نمی شود. بزرگان دیگر از جمله عبدالرحمن جامی میگوید انیس کنج تنهایی کتاب است، فروغ صبح دانایی کتاب است. بود بی مزد و منت استاد، زیدانش بخشدد هر دم کشاده. مستقه وقتی که ما وارد همین دانشگاه شدیم، این عکس هایی که در اینجا اکثر شاعران و نویسندگان جهانی عکس یافته است و درباره آنها معلومات ها هست، ما رو به دقت جلب کننده است. خیلی در حقیقت در دانشگاه دولتی فرغانه در تمام فاکولتیت ها و خاصتا من دیده استاده در دانشگاه فاکولته فیلولوژی دانشگاه، وقتی کس به تالار وارد می شود در زمان احساس می کند که و یک بکاخ معرفت، بکاخ فرهنگ، بکاخ علم و ادبیات وارد می شود. برای خوانندگان نه تنها شرایط و امکانیت مساعد تحصیل و تدریس فراهم آوردن، بلکه دیده استادیت برابر وارد شدن الک دانشجوی زیرک و مشاهده کار معلومات گرفتن را آغاز می کند و می بینم من این بزرگترین نمایندگان ادبیات ازبک اینجا اونهایی که برای ازبکستان از جان شیرین گذشتن و امروز مکتب وطن پروری و احیای ازبکستان نو هستند، جدیدها درباره ترجمه حال فعالیت جدیدها اینجا معلومات ها هست. اگر دورتر بریم باز، اگر اون سوتر رویم، چون که در دنیا یک خلقی نیست که خودش بسری خودش وجود داشته باشه. از همین دیدگاه در جهان ادبیات نیست که خودش بر سری خودش بدون رابطه ادبی و تأثیر ادبی وجود داشته توان. در اینجا تالارهای مخصوص داشتگی برای اینخان صدیق و شاعره خلقی ازبکستان، نویسنده جهانی قرقیز چینگیز ایتماتوف، من برای وکیلان ملت‌های گوناگون اون ادیبان زبردسته که اونا الکه فرزند یا ازبک یا قرقیز یا تاجیک نیستن، بلکه اونا فرزند بشر هستند، ادیبان جهانی هستند. بسیار یک خانه‌های گوشه‌های مخصوص ساخته شده است. برای چی؟ وقتی که خواننده وارد می شود و باید پند بگیرد، دانش بگیرد، معلومات بگیرد، این یک واسطه های عیانی تعلیم، بزرگترین، بهترین و زیباترین واسطه های عیانی تعلیم من
گومر، دانته، میگل دی سروانتس، ولفنگ گیوته، شکسپیر، تمام بزرگان دنیا اینجا هستند. من تالستوی، انا همه خدا چه نشان میدهد؟ فرزند بشر به همدیگر زیستن نمیتواند، ترقی کردن نمیتواند، خوشبخت شده نمیتواند. و اینجا ما با بسیار افتخار میبینیم که کلاسیکان بزرگ، ناموران ادبیات فارس و تاجیک نیز قرار دارند و در یک گوشه دیگر یک صنفخانه تدریسخانه مخصوص دارند. در آنجا تمام ادیبان کلاسیکی تاجیک و معاصر تاجیک عکس‌هاشان، ترجمه حالاشان انعکاس یافته است. و در آینده نزدیک یکی از خانه‌ها و افتخار شاعر نویسنده صدرالدین عینی هم البته همین چرا به نشه گرفتن یک خانه مخصوص درباره استاد صدرالدین عینی میشه. زبان واسطه مهمترین رابطه بین آدمان است و در عین حال پایدیوار دوستی، صلح و ثبات، رشد و مناسبت‌های اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی می باشد. دقت ما را ماجسترانت دانشگاه دولتی فرغانه که از هندوستان آمده است جلب نمود. اول O'zbekistonda xush kelibsiz. Rahmat. Biz juda xursandmiz siz bir hindistonlik yigit o'zbek tiliga shunday mehr, muhabbat bilan o'sha tilni chuqur o'rganish uchun o'sha vatanga kelganingiz uchun nima sabab bo'lganki siz aynan o'zbek tilini tanladingiz? Chunki o'zbek tilini oldinda men urdu tilini o'qigandim. Urdu tili o'zbek tili bilan ko'p so'zlar o'xshayaptilar. Shunda bizlarning tarix ham ko'p qiziqarli bo'lgan. Olimlar, tarixshunoslar Hindistonga borgan Babriylar davrida shu paytda kitoblar ko'p yozgandilar. Bizlar ham tarixda o'qigandilar. Zahiruddin Muhammad Baburnamani shunaqa ko'p o'xshayotgan kitoblar bor. Misol uchun Abu Rayhan Bayruniy bitta olim bo'lgan ekan. Uning kitob bizning kutubxona Xudo baxsh mening tug'ilgan joyining poytaxt Patna shahri bor. Shu yerda kitoblar bor ekan. Keyingi boshqa Rampur bittasi joy bor Uttar Pradeshda, poytaxtning atrofida joylashgan. Shu yerda ham kitoblar bor. Qadimiy kutubxona shu yerda bor. Shunda birinchi men madrasada o'qigandim. Bitirgandan keyin Jamia Milliya Markaziy universitet poytaxtda keldim. Shu yerda o'zbek tili 2014-yilda boshlangan. Shu paytda oxirgi marta qabul qilish uchun Markaziy universitetdan e'lon qilingan. Men shu yerda imtihonda qatnashdim, yaxshi baho olib qabul qilishgandim. Shunda 1 yil shu yerda 20-yilda o'zbek tilini o'qigandim. Keyingi Jawaharlal Nehru Markaziy universitetida 23-yilda diploma kursida o'qigandim o'zbek tilini. Keyingi shu paytdan 20-yildan ko'p harakat qildimki o'zbek tilini oliy ta'lim uchun qayerga bo'lish yaxshiroq bo'ladilar. Shunda Hindistonda professorlar bilan iltimos qilayotgan edim. Ularni Farg'ona davlat universitetining rahbari Muhammadjon ustoz ular bilan gaplashgan. Muhammadjon ustozni imkoniyat berish uchun rozi bo'lgan. Shunda shu yil 20-sentyabrda menga taklifnoma jo'natib bergan. Keyingi hozir dekabrda shu yerda yetib keldi. 20-yilda o'zbek tilini o'qiyotgan paytda mening ko'ngilda, yurakda o'zbek tilini katta joy paydo bo'lgan ekan. Shu paytdan men harakat qilayotgan edim ki o'zbek tilini men O'zbekistonga borib, shu yerda o'qib, magistratura, doktoraturani bitirib, keyin Xudo xolasa o'zbek tilini rivojlantirish uchun Hindistondagi yoki dunyodagi inshaalloh harakat qilaman inshaalloh. اگر در دنیا نبود آموزگار شود تیره از بیخیرت روزگار. شکر و هستی شما استادانی محترم که ما همه صاحب علم، دانش، کسب دوست داشته گشتیم و عمر خویش را بهر بهبودی ها بخشیده ایم. همدیاران عزیز و ارجمند، همزبانان گرامی، برنامه این ساعتی ما در عرفی به پایان رسیدن است، ولی سلسله نمایش هایمان از ولایت فرغانه در برنامه های آینده ادامه دارد. خدا حافظ.
زندگی برهانی من، مرده بودم زنده کردی بیا ای جانی من، مرده بودم زنده کردی بیا ای جانی من. بحری پابوسی تو هر جا سبزه سر می کشید، بحری پابوسی تو هر جا سبزه سر می کشید. داشت با خود نسخه از حسرتی مژگانی من، داشت با خود نسخه از حسرتی مژگانی من، داشت با خود نسخه از حسرتی مژگانی من. هر کجا میخورد آوازی به گوشی نازکش، با تپیش سر میکشید آنجا دلی نالانی من، با تپیش سر میکشید آنجا دلی نالانی من. انتظاری داشتم در کلبه ویرانه یوسفیستان کرد فصلت، یوسفیستان کرد فصلت کلبه احسانی من، یوسفیستان کرد فصلت کلبه احسانی من. دل سوزی دلو دستی تی شرمندم، جز دعا دیگر چی آید، جز دعا دیگر چی آید از من و سامانی من، جز دعا دیگر چی آید از من و سامانی من، جز دعا دیگر چی آید از من و سامانی من.